بسیار از دوستان سوال پرسیدن که دلیل تورم چیست؟ چرا کشور ما در طی 50 سال گذشته نتونسته تورم رو کنترل کنه در حالی که در بیش از 180 کشور جهان تورم به خوبی کنترل شده؟ تورم چند دلیل داره، یک پدیده چند عاملی است و این مسئله باعث میشه که تحلیلگران و سیاستگزاران در تحلیل تورم و بعد هم در مقابله با تورم دچار مشکل بشوند. ببینید، مسئله اول این هست که وقتی تورم به وجود میاد که انتظارات تورمی داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی فرض کنید که من 100 تومان دارم و شما یک سیب دارید و ما به طور معمول اینها رو با هم مبادله میکنیم، یعنی یک سیب به قیمت 100 تومان معامله میشه. حالا فرض کنید که ارز مقدار پولی که در اختیار من هست از 100 تومان به 200 تومان افزایش پیدا کنه، بلافاصله اینطور نیست که قیمت از به ازای هر سیب از 100 تومان به 200 تومان افزایش پیدا کنه. ممکنه تا مدتی افراد این باور رو داشته باشند، هم فروشنده و هم خریدار این باور رو داشته باشند که قیمت سیب 100 تومان هست، بنابراین خریدار سیب معمولاً 100 تومان در جیبش میمونه و مرتب این 100 تومان ها جمع میشه تحت عنوان پسنداز. این حالتی است که در فاصله سالهای 93 تا 97 اتفاق افتاد. اما لاجرم یک جای خواهد رسید که این انباشت پول موجب خواهد شد که افراد، هم خریدار و هم فروشنده، به این نتیجه برسن که ارزش پول کاهش پیدا کرده یا به این نتیجه برسن که ارزش سیب افزایش پیدا کرده. اون وقت شما خواهید دید که به تدریج قیمت یک سیب از 100 تومان به 200 تومان افزایش پیدا خواهد کرد. این رو ما انتظارات تورمی مینامیم. اما علاوه بر انتظارات تورمی، آنچه که ما اینجا بحث کردیم این بود که 100 تومان شما شده 200 تومان، یعنی مقدار پول شما افزایش پیدا کرده. سوال اینه که در جامعه چگونه مقدار پول افزایش پیدا میکنه؟ پاسخ این هست که نظام بانکی پول خلق میکنه. سوال این هست که این نظام بانکی این پولی که خلق میکنه در اختیار کی قرار میده؟ پاسخ این هست که در اختیار افرادی که قدرت دارن، صاحب قدرت هستن. و مسئله اینجاست که اگر این افرادی که صاحب قدرت هستن این پولها رو دریافت کنن، به عنوان مثال خرج توسعه کشور کنن، صرف مثلا ساخت کارخونجات بکنن و تولید رو راه بیندازن، این استقراضی که کردن، این وامی که گرفتن مطلقاً تورمزا نیست. چه زمانی این وام تورمزاست؟ زمانی که افراد وامو میگیرن ولی پس نمیدن. وامی که پس داده نمیشه تحت عنوان وام در واقع معوق شناخته میشه. و مسئله اینجاست که حالا چرا دولت با این وام هایی که پس داده نمیشه مقابله نمیکنه؟ پاسخ این هست که بزرگترین مشتری بانک ها اتفاقا دولت هست. دولت خودش این وام ها رو دریافت میکنه، میتواند دولت وام ها رو از طریق اوراق به صورت سیال و شفاف و جاری دریافت کنه، مثل همه کشورهای پیشرفته. ولی دولت ما بنا رو بر این گذاشته که وقتی وامی رو دریافت میکنه این وام قرض پس نده باشه، یعنی وامو دریافت کنه هیچ وقت پس نده. بنابراین نه فقط دولت روی وام خودش تعصبی نداره که پولی رو که از جیب ملت دریافت میکنه در نهایت برگردونه و خود دولت بزرگترین عامل تورم هست، بلکه دولت روی نظارت و نظام بانکی هم تأکید جدی نداره، چون تصورش بر این هست که خب همونطور که من پولها رو از نظام بانکی دریافت میکنم و پس نمیدم، مثلا بانک های دولتی این پول ها رو در اختیار دولت قرار میدن، یک سری بانک ها هستن بانک های خصوصی هستن، اون بانک های خصوصی هم پول ها رو در اختیار افراد مرتبط با بانک های خصوصی قرار میدن و این وام ها هم بر نمیگردد. این اوضاع قرض پس نده دلیل اصلی تورم در ایران است. سپاسگزارم.